بسم الله الرحمن الرحیم. سلام دوستان و همراهان عزیزم، حال احوالتون چطوره؟ خیلی خوش برگشتید به کانال یوتیوب رخ. من رخساره هستم و امروز در خدمتتونم با پیش بینی اتفاقات هفته جدید. ببینیم که توی این هفته برای شما عزیزان چه اتفاقاتی قرار هستش که رخ بده، از نظر کاری، مالی، احساسی، هر چیزی که روی فالتون بیفته برای شما عزیزان تفسیر میشه. روی کارت های تاروت به صورت کلی براتون نیت میشه، حالا هر چیزی که روی فالتون بیفته، و روی کارت های اوراکل احساسی هم که صرفا برای مطالب احساسیتون قرار هستش که صحبت بکنیم. بنابراین لطفا نیت بکنید، دقت داشته باشید بچه ها. این فال جنراله و ممکنه همه چیز برای همه صدق نکنه. فال امروز رو قرار هستش که برای متولدین 4 عنصر، یعنی عنصر آتش فروردین، مرداد، آذر، عنصر خاک اردیبهشت، شهریور، دی ماه، عنصر بادیا هوا، خرداد، مهر، بهمن و در نهایت هم عنصر آب یعنی تیر، آبان و اسفند ماه قرار هستش که انجام بشه. و پیش بینی اتفاقات رو برای این 4 عنصر قراره که داشته باشیم. اول از همه از عنصر آتش شروع می‌کنیم. عزیزای دلم، برای اینکه شما فال مربوط به عنصر خودتون رو بتونید دریافت بکنید، حتما دیسکریپشن رو بخونید. من زمان دقیق شروع فال ماه تولدتون رو در قسمت دیسکریپشن براتون می‌نویسم. با کلیک کردن روی اون زمان و تایم مد نظرتون سریعا منتقل میشید به انرژی خوانی مربوط به عنصر تولد خودتون. خب بریم که از عنصر آتش شروع بکنیم. متولدین فروردین، مرداد و آذر ماه. ببینیم که در هفته جدید برای شما عزیزان چه اتفاقاتی قرار هستش که بیفته. لطفا نیت بکنید روی فال امروز، ببینیم چه چیزهایی براتون قراره که پیش بیاد. متولدین عنصر آتش، فروردین، مرداد و آذر ماهی های عزیز. اول از همه روی کارت های تاروت، روی اتفاقات کلی زندگی شما ببینیم که چه چیزی براتون قرار هستش که رخ بده. من کارت ها رو میچینم و در نهایت تفسیر رو با هم دیگه خواهیم داشت. اگر مطلبی در رابطه با شرایط احساسیتون روی کارت های تاروت بیفته هم براتون تفسیر خواهد شد. و اما روی کارت های اوراکل احساسی در رابطه با شرایط احساسی متولدین عنصر آتش، فروردین، مرداد و آذر ماهی های عزیز. خب کارت اول، کارت دوم و کارت سوم. موضوعی که برای متولدین عنصر آتش داره دیده میشه این هستش که توی هفته جدید ممکنه که یه خانم از اطرافیانتون، حالا فرقی نمیکنه که شما آقا هستید یا خانم هستید، فرقی نمیکنه، یه خانمی که در اطراف شما هست و ممکنه شما خیلی روش حساب کرده باشید، خیلی بهش اعتماد داشته باشید، این شخص ممکنه که یه ضربه به شما بزنه یا یه جوری زیر پای شما رو خالی بکنه. بنابراین حواستون باشه که روی چه کسی حساب میکنید و به چه کسی اعتماد میکنید، چون من دارم میبینم که از جانب یک خانم برای شما ضربه‌ای افتاده. پس یه مقدار حواستون رو جمع بکنید. و اگر شما خانم هستید ممکنه این شخص کسی باشه که مثل یک دوست صمیمی یا یک همکار، کسی باشه که خیلی به شما نزدیک هستش و شما اعتماد و اطمینان و باور زیادی رو نسبت بهش دارید. بنابراین یه مقدار دقت بکنید و نقطه ضعف هاتون رو، حرف دلتون رو کامل به این شخص بیان نکنید. اگر که شما کسی هستید که روی در واقع جریان حاملگی یا باردار شدن برای خودتون یا همسرتون اگر که اقدام کردید، توی این هفته پاسخ مثبت رو در رابطه با این مسئله دارم میبینم. گرچه به خاطرش انگار قبلا خیلی اقدام کردید ولی نتیجه مناسب رو نگرفتید، توی این هفته قراره که یک جواب آزمایشی ممکنه به دستتون برسه، یا اینکه قرار شما اقدامی انجام بدید و نتیجهش رو در رابطه با حاملگی برای خودتون یا همسرتون این هفته اخبار خوشی رو ممکنه که به دستتون برسه که خب خیلی خوبه و خیلی باعث خوشحالیتون میشه. و اگر شما قراره که به زودی یک اقدام جدیدی درباره حامل شدن حالا برای خودتون یا همسرتون میخواید انجام بدید، ممکنه یه پولی رو قرار باشه خرج بکنید که حالا این پول ممکنه مبلغ کمی هم نباشه، پولی روی عدد 1 که خب برای شما تأثیر گذاره و این حاملگی اتفاق میفته و خوشحالی رو از بابتش دارید. اگر شما کسی هستید که قرار یک پولی رو دریافت بکنید از خانواده
حمایتی رو از جانب خانواده اگر میخواید که داشته باشید، با کمک یک شخص خانم که میتونه خواهر باشه، مادر باشه، این پول به دست شما میرسه. و اگر خود شما یک زن هستید که دارید این ویدیو رو میبینید و منتظری که باید از جانب خانواده هستید، توی این هفته قراره که این حمایت براتون صورت بگیره و خیلی از این بابت خوشحال میشید. برای شما عزیزان، من دارم میبینم که اگر منتظر یک جریان کاری هستید، میخواید یک قراردادی امضا بکنید یا روی نمیدونم مصاحبه‌ای یا یه چیزی که مربوط به استخدام هستش، به خصوص اگر که اقدامی چیزی داشتید، توی این هفته دارم میبینم که شرایط براتون اوکی میشه و شما شروع به کار رو خواهید داشت، تایید شدن رو خواهید داشت، به خصوص اگر که این جریان کاری توسط یک دوست قدیمی برای شما یا توسط یک همکار قدیمی برای شما جفت و جور شده. دارم میبینم که توی این هفته تاییدیه نهایی رو دریافت میکنید و شروع به کار رو خواهید داشت. و برای شما عزیزان دارم میبینم که ممکنه که خیلیاتون دعوت به یک جشنی بشید که مربوط به تولد نوزاد هستش. حالا میتونه نمیدونم ختنه سورون باشه یا جشنی که حالا مربوط به تولد نوزاد هستش رو دارم میبینم که در شرکت میکنید. خیلی براتون خوشاینده، خیلی حس و حال خوبی رو دارم میبینم که توی این جشن خواهی داشت. و البته ممکنم هستش که پولی رو خرج بکنید، کادوی چیزی بگیرید که خب خیلی براتون خوبه. و از طرف دیگه دیدار با یک دوست و رفیق قدیمی رو دارم براتون میبینم که خیلی یهویی براتون پیش بیاد، مثل این که مثلا این شخص رو بخواید توی خیابون، توی بازار بخواید ببینید، یا اینکه خیلی یهویی کسی بخواد خبری از جانب این دوست به شما بده و شما طالب ارتباط برقرار کردن با این شخص بشید که بعدش حالا قرار ملاقاتی بینتون شکل میگیره که خیلی برای روحیتون خوبه و خیلی باعث خوشحالی شما میشه. و اگر که شما عزیزان توی رابطه‌ای هستید که در واقع کات شده، توی یک رابطه کات شده هستید، از شخص مقابلتون بیخبرید، من دارم میبینم که شخص مقابل شما خیلی یهویی انگار تو این هفته بخواد که به سمت شما بیاد و یه پیامی خبری رو شما ازش دریافت میکنید، بعدش قرار ملاقاتی بینتون شکل میگیره که خیلی براتون عالی خواهد بود. بنابراین برگشت شخص عاطفی برای شما عزیزان داره دیده میشه. برای تعدادی از شما دارم میبینم که اگر که کارتون طوری هستش که باید قرارداد ببندید، توی پروژه‌های مختلف باید شرکت بکنید و حالا قراردادی باید براتون بسته بشه، دارم میبینم توی این هفته بستن قرارداد و شروع یک پروژه کاری رو دارم براتون میبینم. اگر دانشجو هستید ممکنه روی یک پروژه جدید بخواید برنامه‌ریزی بکنید و اقدام بکنید که خب خیلی براتون خوبه. برای تعدادی از شما بچه اگر شغلتون طوری هستش که مربوط به قضاوت هستش، یعنی حالا چه مدیر جایی باشید یا حتی نمیدونم یه شغلی که مربوط به قضاوت، وکیلی چیزی ممکنه باشید، حواستون باشه کسی ممکنه باعث بشه که شما قضاوت اشتباهی داشته باشید. یعنی حالا بخواد که یه جوری احساسات شما رو تحریک بکنه یا یه جوری ممکنه که با حرفای دروغی که سر هم میکنه یا با اغراقی که در حرفها و در کلامش خواهد داشت باعث بشه شما این قضاوت اشتباهی رو داشته باشید. حالا میگم اگر که توی محیط کاری هستید و شما رئیسی، مدیری چیزی هستید، این موضوع میتونه مربوط به یکی از زیر دستان باشه، انگار که مثلا کسی بخواد راپورت یکی دیگر رو بده و شما خیلی سریع بخواید تصمیم گیری بکنید و مثلا اون شخصی که راپورتش رو دادن بخواد اخراج بکنید و مسائل مدلی. یا اگر که مثلا در جایگاه نمیدونم وکیل، قاضی چیزی هستید، حواستون باشه که کسی نخواد که باعث بشه که رأی شما به غلط صادر بشه. و از طرف دیگه دوستان عزیز که توی رابطه هستید، یه مقدار حواستون رو جمع بکنید بچه. توی این هفته ممکنه یک شک و تردیدی باعث بشه که با شخص عاطفیتون دعوا و کدورتی بینتون اتفاق بیفته. اگر موضوعی هست که اول از همه دارم به خودتون میگم، سعی بکنید که توی روابط عاطفی و روابط زناشوییتون چیزی رو از شریک عاطفی و از همسرتون پنهان نکنید، چون این موضوع باعث یک دعوا بین شما میشه، به خصوص اگر شما و پارتنرتون کسی هستید یا شما و همسرتون کسی هستید که از بچگی با هم بزرگ شدید، یک شناختی ما از دیرینه نسبت به هم دیگه دارید. حواستون باشه که حالتی از شک و تردید رو در شخص عاطفی خودتون یا در همسرتون ایجاد نکنید، چون این موضوع میتونه باعث ناراحتی، قهر و کدورت بین شما و ایشون بشه. و برای در واقع کسانی که خودتون نمیخواید حالتی از در واقع پنهانکاری رو داشته باشید، ممکنه که توی این هفته یه مقداری شک و تردید در رابطه با همسرتون براتون پیش بیاد، در رابطه با پارتنرتون براتون پیش بیاد. یه مقدار حواستون رو جمع بکنید
تا زمانی که از همه چیز سر در نیاوردید و همه چیز برای شما علنا آشکار نشده، نخواهید که همه چیز رو خراب بکنید و سریع قضاوت کنید و تصمیم گیری بکنید، چون این موضوع میتونه زندگی و رابطه شما رو به خطر بندازه. پس اول از بابت همه چیز سعی کنید که اطمینان پیدا بکنید، به خصوص برای تعدادی از شما بچه‌ها ممکنه یه نفر به دروغ یه خبری رو به شما بگه، یعنی یه آدم حسودی ممکنه در اطراف شما باشه، به رابطه شما یا به زندگی زناشویی شما بخواد حسادت بکنه و بخواد که یه تهمتی رو به همسر شما یا به پارتنر شما بزنه و به شما بگه مثلا من همسر تو با فلانی دیدم یا کساتفی تو با فلانی دیدم. سعی کنید تا زمانی که خودتون در واقع یه جوری مطمئن نشدید و از این پنهانکاری اطمینان 100% پیدا نکردید، سعی نکنید که کاری انجام بدید، چون ممکنه اون آدم به شما دروغ گفته باشه و یه جوری شما با تصمیم گیری زود هنگام زندگیتون رو یا رابطتون رو خراب بکنید. بنابراین خیلی مهمه که اول از همه چیز مطمئن بشید و بدونید اون کسی که به شما حرفی رو میزنه از روی صداقت و از روی دوست داشتن یا از روی حسادت و بدخواهی. در رابطه با شرایط احساسی کارتا دارن به من نشون میدن که بهتره بچه توی این هفته خیلی پاپیچ شخص عاطفیتون نشید. سعی بکنید یه مقداری به خودتون وقت و انرژی بدید، یه مقداری سعی کنید این هفته به خودتون برسید و دنبالی نباشید که هر طوری که شده توجه شخص عاطفی یا پارتنر همسرتون رو به دست بیارید، چرا که بعضی وقتا توی روابط نیاز هستش که شما به خودتون بیشتر برسید و یه جورایی حس و حال خودتون رو تقویت بکنید. توی کلاسی شرکت کنید، نمیدونم ورزشی چیزی بدید، مقدار رسیدگی به خودتون افتاده. و از طرف دیگه بچه‌ها خیلی رابطتون رو با کسی مقایسه نکنید، با روابط دیگه، با افراد دیگه، با پارتنرها، نمیدونم همسرای افراد دیگه. سعی کنید که خیلی خودتون رو مقایسه نکنید. در هر حال چیزی که روی کارت اوراکل احساسی افتاده برای من خوشحالی و یه جورایی جاذبه بیشتر تو این هفته هستش. انگار دیدارهایی بخواد داشته باشید، روابطی بخواد بین شما و شخص عاطفیتون زنده بشه یا احساساتی که بتونه شما رو به وجد بیاره، دیدارهای عاشقانه و حتی بیرون رفتنی که ممکنه برای شما خیلی حس و حال خوبی رو این هفته به همراه داشته باشه. و اگر که روی پیشنهاد کراش نیت کردید، یک دیداری رو بچه تو این هفته شما با کراشتون خواهی داشت و حتی ممکنه که کراش شما به شما پیشنهاد برقراری ارتباط رو بده. اما قبل از اینکه این پیشنهاد رو از جانب کراشتون قبول بکنید، اطمینان حاصل کنید که کراشتون کس دیگه توی زندگیش نباشه و بعد پیشنهادش رو قبول بکنید. و این هم دقت داشته باشید که اگر که پیشنهاد از جانب کراشتون دریافت کردید، به خصوص اگر کراش شما در محیط دانشگاه یا در محیط تحصیل هستش، ایشون خیلی ممکنه قصدی روی مسیر ازدواج جدی شدن نداشته باشه. انگار بیشتر دنبال این هستش که یک رابطه دوستانه رو با شما داشته باشه. پس خیلی خیال پردازی درباره آینده و مسائل این مدلی تا وقتی که خود کراشتون قدم جدی برنداشته خیال پردازی آنچنانی نداشته باشه، چون فعلا دارم میبینم قصد و هدفش فقط روی دوستی هستش. براتون هفته عالی رو آرزو میکنم. بریم ببینیم برای متولدین عنصر خاک قرار هستش که چی بیفته. خب دوستان عزیزم، متولدین عنصر خاک، اردیبهشت، شهریور و دی‌ماهی‌های عزیز، لطفا نیت بکنید ببینیم اتفاقات این هفته شما به چه صورتی خواهد بود، چه چیزهایی رو شما پیش رو دارید و قراره که چه مسائلی شما رو سورپرایز بکنه. روی کارت‌های تاروت برای مسائل کلی، خانوادگی، زندگی، کاری، مالی، خانوادگی و همینطور مسائل احساسیتون قرار هستش نیت بکنید و کارت اوراکل احساسی رو هم صرفا روی مسائل احساسی برای شما تفسیر می‌کنیم. اول از همه بریم روی مسائل کلی. من کارت‌ها رو میچینم، چیدمان کامل رو انجام میدم و بعد با تفسیر نهایی در خدمت شما عزیزان خواهم بود. اول ببینیم که به صورت کلی کارت‌های تاروت چه چیزی رو برای شما دوستان عزیز متولدین عنصر خاک خواهد داشت. و اما کارت‌های اوراکل احساسی ببینیم برای شما دوستان عنصر خاک چه چیزی از نظر احساسی توی این هفته قراره که پیش بیاد. کارت اولتون، کارت دوم و همینطور کارت سوم. متولدین عنصر خاک، اردیبهشت، شهریور و دی‌ماهی‌های عزیز. اولین موضوعی که بچه برای شما داره دیده میشه، اگر که شما خودتون حامله هستید یا همسرتون حامله هست، من دارم میبینم که توی این هفته بهتره که مقدار استراحت بکنید، کارهای سنگین انجام ندید و یه مقدار رسیدگی به خودتون افتاده.
اینکه توی این هفته مقدار به فکر خودتون و سلامتیتون بیشتر باشید و خیلی ناپرهیزی نکنید. توی روابط احساسیتون ممکنه که توی این هفته به خاطر حالا تغییرات هورمونی که حالا در خودتون یا در شخص عاطفیتون ایجاد میشه، ممکنه که یه مقدار رابطتون سرد بشه. لطفاً صبوری به خرج بدید و با شخص عاطفی خودتون صحبت بکنید. اینکه یهویی بخواید رابطه رو ترک بکنید و حالا یه سری رفتارهای سرد رو توی رابطه ایجاد بکنید و این میتونه یه مقداری توی روابطتون چالش برانگیز باشه. بنابراین اگر که تحت تاثیر مسائل هورمونی قرار گرفتید یا متوجه شدید که شخص عاطفی شما یه مقدار توی این هفته نسبت بهتون سرد شده، بهتره که با شخص عاطفیتون صحبت بکنید و دلیل رو جویا بشید، چون ممکنه که این تغییرات هورمونی باعث بشه که مقدار رابطتون سرد بشه. اگر که صحبت نکنید و بذارید حالا همه چیز خود شرایط بخواد که اوضاع احوال ارتباطی شما رو پیش ببره، ممکنه سوء تفاهمی تو رابطتون به وجود بیاد که باعث کدورت بشه بینتون. بنابراین صحبت کردن خیلی خوب افتاده توی این هفته برای روابط عاطفی. یه موضوع دیگه که بچه براتون افتاده، ممکنه که یه مقدار توی خونه و خانواده مراقب یک زن مثل مادر یا خواهر باشید. یه مقدار توی این هفته ممکنه حالتی از کسالت براش ایجاد بشه، مثل سردرد، مثل در واقع حالتی از سرماخوردگی و مسائل این مدلی که نیاز باشه این شخص مقدار استراحت بکنه. حواسو داشته باشید و اگر که دیدید یه مقدار کسالت پیدا کرد، کمکش بکنید که بتونید این هفته استراحت بیشتری داشته باشه. در هر حال براش بهبودی هست، ولی حتما چکاپ پزشکی رو داشته باشید و اجازه بدید که مقدار استراحت رو داشته باشید، بتونه قوای جسمی خودش رو بتونه دوباره به دست بیاره. پیشنهاد و صحبت کاری افتاده برای دوستانی که روی مسئله کاری نیت کردید که این موضوع میتونه برای شما خیلی عالی باشه. حتی خیلی از شما بچه‌ها ممکنه که حالا جایی که میخواید برید سر کار از سابکارتون خوشتون نیاد، از مدیرتون خوشتون نیاد، ولی به خاطر اینکه بتونید از اون رکود مالی مقداری نجات پیدا بکنید و بتونید شرایط مالیتون رو یه مقدار به تعادل بیشتری برسونید، انگار مجبور هستید که این شرایط مالی رو یا این پیشنهاد کاری رو قبول بکنید. براتون خوب افتاده اگر بخواید روش اقدام داشته باشید، شرایط مالیتون رو به بهبود میره. اگر که بچه‌ها شما کسی هستید که توی رابطه عاطفی خودتون رقیب دارید، خب اگر رقیب دارید، من دارم میبینم که توی این هفته رقیب شما پوچ میشه و خبری مبنی بر پوچ شدن رقیب رو دارم میبینم. ولی چیزی که هست بچه سعی کنید سیاست رو داشته باشید و خیلی واکنش روی رقیب نشون ندید، به خصوص اگر شما متأهلید و میدونید که همسر شما خدای نکرده با کسی دیگه توی رابطه هست. سعی بکنید که سیاست داشته باشید و بچسبید به زندگیتون و چون اون رقیبی که اومده موقت و از مسیر ارتباطی شما خارج میشه، نباید شما زندگی زناشویی خودتون رو خراب بکنید. و من چیزی که اینجا دارم میبینم، ممکنه که همسر شما بخواد که حالا هم رقیب رو داشته باشه هم شما رو داشته باشه، ولی من نمیبینم که قصدش روی طلاق و جدایی با شما باشه. بنابراین شما بچسبید به زندگیتون، همسر شما و رقیب خودشون با همدیگه یه سری کشمکش ها خود پیدا خواهند کرد و من دارم میبینم که رقیب خودش پوچ میشه. یعنی همسر شما انگار که نمیتونه رقیب رو نگه داره و این رقیب حالا به خاطر اینکه اون منفعتی که دوست داره به خصوص از نظر مالی رو نمیتونه از همسر شما تامین بکنه رو در نهایت خودش میکشه کنار. مورد دیگه که دارم براتون میبینم حرفای از گوشه کنار هستش که ممکنه یه مقدار ذهن شما رو بخواد به هم بریزه و باعث بشه که حالتی از بدبینی در شما ایجاد بشه، حالا چه نسبت به خودتون چه نسبت به شخص دیگه. لطفاً اجازه بدید که همه چیز روشن بشه. یعنی سعی نکنید که عجولانه و از روی حرفایی که دیگران به گوش شما میرسونن روی زندگیتون درباره خودتون یا تصمیم گیری هاتون بخواید اقدام بکنید. اجازه بدید، چون خیلی زود اون چیزهایی که در واقع دروغ هستش برای شما فاش میشه. خیلی نباید اجازه بدید که حرفای دیگران در واقع ذهنیت شما رو تغییر بده. حواستون رو حتما باید جمع بکنید و حواستون باشه که چه کسانی رو توی زندگیتون پررنگ میکنید یا به حرفای چه کسانی اهمیت میدید. در هر حال دارم میبینم که یه سری از مسائل یا حرفایی که به دروغ به گوش شما میرسه، اگر صبوری بکنید و روش تصمیم عجولانه نداشته باشید، حقایق براتون فاش میشه و
آرامش به زندگیتون برمیگرده. برای یه تعدادی از شما عزیزان که روی مسیر ازدواج حالا میخواید اقدام بکنید یا حتی اقدام کردید، دارم میبینم توی این هفته یه سری صحبت ها بین خانواده شما و خانواده همسر آینده‌تون ممکنه که صورت بگیره، ولی یک خانم انگار خیلی فوکوس میکنه روی مسائل مالی. حالا این خانم میتونه از جانب خانواده خودتون باشه یا میتونه از جانب خانواده همسر آینده‌تون باشه. روی مسائل مالی خانم فوکوس میکنه و گیر میده که مثلا این باید تو عروسی باشه، اون باید توی جهاز باشه، اون مسائل این مدلی، یا نمیدونم مهریه باید فلان قد باشه. این باعث میشه یه مقدار جریان ازدواج شما به تعویق بیفته. یعنی اگر قراره که مثلا شما این هفته برید قرارمدار ازدواج رو بذارید برای یه ماه دیگه، حرفها و گیر دادنای این خانم باعث میشه که مثلا ازدواجتون بیفته برای 2 ماه دیگه. این مدلیه یه مقدار ازدواج رو به تعویق میندازه این شخص. و چیزی که من دارم روی شرایط احساسیتون دارم میبینم، اول از همه اگر توی رابطه عاطفی خودتون حالتی از سردرگمی رو دارید، بهتره که با کسی که خیرخواه شما هست، با کسی که همجنس شماست، مثل دوستتون، خواهرتون، برادرتون، بهتره صحبت بکنید. کسی که خیلی به شما نزدیکه و شما میدونید که این آدم واقعا صلاح شما رو میخواد. اگر که توی رابطه کات شده هستید، دارم میبینم توی این هفته برگشت رو از جانب شخص عاطفیتون خواهید داشت. صحبت‌ها و خوشحالی که روی مسیر احساسیتون تجربه میکنید خیلی حس حالتون رو خوب میکنه. و اگر که شما روی شخصی کراش دارید، توی این هفته صحبت‌های با کراشتون خواهید داشت، ولی پیشنهاد مستقیم از جانبش نمیبینم. اما خب صحبت‌های بین شما اتفاق میفته. فقط سعی بکنید که بچه اگر که واقعا میخواید با کراشتون توی ارتباط عاطفی قرار بگیرید، این آدمو خیلی با دوستاتون توی در واقع تمسخرش نکنید، چون برای یه تعدادتون افتاده که انگار کراشتون رو خیلی با دوستاتون میشینید مسخره میکنید و این بعد وقتم انگار اون اعتماد به نفس لازم رو پیدا نمیکنه که بخواد بیاد سمت شما، چون همش میدونه و حس میکنه که شما دارید اینو مسخرهش میکنید. و برگشتم برای روابط عاطفی کات شده برای متولدین عنصر خاک تو این هفته داره دیده میشه. براتون بهترین ها رو آرزو میکنم. ببینیم که برای متولدین عنصر باد یا هوا چه چیزی افتاده. اما متولدین عنصر باد یا هوا، متولدین خرداد، مهر و بهمن عزیز، بریم ببینیم که توی این هفته چه اتفاقاتی برای شما قرار هستش که پیش بیاد. کارت‌های تاروت رو برای مسائل کلی، خانوادگی، کاری، مالی، احساسی براتون میچونم و کارت‌های اوراکل رو به صورت فقط احساسی براتون تفسیر خواهیم کرد. خب متولدین عنصر باد یا هوا، ببینیم برای شما چه مسائلی توی این هفته قرار هستش که اتفاق بیفته. من کارت‌ها رو میچونم و در نهایت تفسیر رو با هم خواهیم داشت. و بریم برای کارت های اوراکلتون، ببینیم روی اوراکل برای متولدین عنصر باد یا هوا چه چیزی توی این هفته از نظر احساسی قراره که نشون داده بشه. متولدین عنصر باد. خب و اینم از این. و اما متولدین عنصر باد یا هوا، متولدین خرداد، مهر و بهمن ماهی‌های عزیز، اولین موضوعی که دارم بچه‌ها برای شما میبینم، سعی بکنید که این هفته یه مقداری به اعصاب و روان خودتون مقدار مسلط باشید. چون از اونجایی که البته اینم بگم که خودم متولد بهمنم، حالا فکر نکنید که دارم به شما توهین میکنم، نه. چون که ماهایی که متولد عنصر باد هستیم یه مقدار مودی هستیم، حواستون باشه که توی این هفته انگار شدت مودی بودن یه مقدار بخواد بالا بره و این موضوع باعث بشه که شما مدام توی کشمکش با اطرافیان قرار بگیرید. سعی بکنید که یه مقدار به اعصاب و روان و روحیات خودتون مسلط بشید و نذارید که این حالت مودی بودن بخواد که روی روابط و روی زندگی شخصی شما تاثیر بذاره. پس یه مقدار روی موضوع حتما حواستون رو جمع بکنید و اگر احساس میکنید این میزان مودی بودنتون ممکنه که توی رابطتون، توی کارتون یا حالا مسائل مهم زندگیتون تاثیر میذاره، سعی بکنید یه مقدار فاصله بگیرید و خیلی با افراد روبرو نشید که مجبور بشید رفتارهای خیلی آنی داشته باشید. سعی کنید یه مقدار فاصله بگیرید که بتونید آرامش خودتون رو حفظ بکنید و رفتارهای عجولانه نداشته باشید.
برای شما دارم میبینم که ممکنه که روی یک مسئله مدتی هستش که توی یک حالت بلا تکلیفی هستید، قدرت تصمیم گیری ندارید. بچه یک آقا که در اطراف شما هست آدمیه که این شخص یا مشاوره یا اینکه تجربیات زیادی داره، میتونه به راحتی کمکتون بکنه، حتی میتونه مثلا در جایگاه پدرتون باشه، نمیدونم دایی، عمویی، برادر بزرگتری، یه آقا هستش. خب آقایی که تجربیات زیادی داره، حتی ممکنه این شخص در واقع مثلا کسی باشه مثل معلم یا شغلی مثل مثلا مشاوره چیزی داشته باشه. این آقا خیلی میتونه کمکتون بکنه. بنابراین اگر که توی زندگیتون دچار سردرگمی هستید، سعی کنید با این شخص حتما صحبت بکنید و از تجربیات و راهنماییش استفاده بکنید، چون میتونه به شما یک چشم اندازی رو بده و این چشم انداز میتونه باعث تصمیم گیری بیشتر و بهتر برای شما بشه. برای دوستانی که نیت روی حاملگی دارید، برای شما دارم حامله شدن رو حالا چه برای خودتون یا چه برای همسرتون دارم میبینم که البته ممکنه یه خرج و دوا و دکتری چیزی هم در این باره داشته باشید، یه حالت نقاهتی ممکنه اتفاق بیفته، ولی خوشحالی رو از پس این موضوع دارم براتون میبینم. و برای تعدادی از شما عزیزان که خودتون درآمد دارید، میبینم که توی این هفته بخواید که یکی از اعضای خانواده‌تون رو خوشحال بکنید، مثل این که بخواید حالا براش کادویی بگیرید یا پولی بخواید بهش بدید که یکی از اعضای خانواده‌تون خیلی از این بابت خوشحال خواهد شد، همون کسی که شما این پول رو براش خرج میکنید. براتون دارم میبینم که وضعیت مالی شما رو به بهبود میره. اگر شما کسی هستید که از شخصی دورید یا کسی از عزیزان شما در واقع توی فاصله هستش به واسطه شرایط کاری و مالی، توی این هفته برگشت این شخص رو دارم دست پر به سمت شما میبینم، انگار که توی اون کار یا مأموریتی که داشته بخواد موفقیتی داشته باشه که از این بابت شما خیلی خوشحال میشید. اگر کسی رو دارید خارج از کشور، ممکنه که توی این هفته اخباری مبنی بر بازگشتش رو در واقع بخواید بشنوید. و برای یه تعدادی از شما که خودتون نیت روی مهاجرت دارید و منتظر یه پول یا یک حمایت از جانب خانواده‌تون هستید، تو این هفته اخبار خوشی به گوشتون میرسه و خانواده انگار بخوان که حمایت مالی بزرگ رو برای شما داشته باشن. اگر شما کسی هستید که روی 10 وعده زمانی گذشته از شخص عاطفیتون در واقع کات کردید، با هم دیگه توی فاصله و کدورت قرار گرفتید، دارم میبینم شخص عاطفی شما توی این هفته به سمتتون برمیگرده. همون جوری که یهویی از شما فاصله گرفته و به خواست خودش مدت زمان رو از شما دور بوده، یهویی ممکنه که بخواد برگرده و شما یک شروع ارتباطی رو مجددا با هم دیگه خواهی داشت. توی این هفته بچه‌ها کسایی که شما میدونید حالا با حرفهاشون عمدن میخوان شما رو و روحیات شما رو تحت تاثیر قرار بدن، عمدن میخوان که شما رو یه مقداری مثلا سرکوفتتون بزنن یا تمرکزتون رو میخوان خراب بکنن، از این آدما دوری بکنید. به خصوص آدمایی که میدونید انرژیشون منفی هستش، ازشون دوری بکنید. هر چند که ممکن این آدم‌ها حالا از دوستان شما باشن یا در اطراف شما باشن، شما خجالت بکشید یا مثلا روتون نشه که بخواید از این آدم ها مثلا بهشون بگید که من نمیخوام امروز وقتمو با تو بگذرونم، دوست ندارم امروز با تو صحبت بکنم. ممکنه که روتون نشه مثلا بشی همچین چیزی رو بگید، ولی خب به بهانه مثلا کتاب خوندن، به بهانه باشگاه، درس، کار، مشغله، سعی بکنید که از این آدم هایی که بهتون انرژی منفی میدن این هفته مقداری دوری بکنید تا بتونید قوای روحی خودتون رو دوباره به دست بیارید. و برای تعدادی از شما دارم میبینم که اگر که در واقع جایی دارید کار میکنید و تقریبا 4 وعده هستش که حقوق نگرفتید یا 4 وعده است که حقوق گرفتن شما یه مقدار به تعویق افتاده، اون کسی که کارفرمای شما هستش پول شما رو نداده، من دارم میبینم که توی این هفته انگار که این شخص پولی دستش بیاد و بخواد که حقوق معوقه شما رو پرداخت بکنه. اگر نیت روی این دارید که حالا وامی چیزی از این شخص، حالا از کارفرماتون، یا اگر میخواید پول رو از کسی حتی قرض بکنید، توی این هفته دارم میبینم که این پول به دست شما میرسه. خوشحالی رو دارم براتون میبینم، سفر دارم براتون میبینم توی این هفته. برای خیلی یک سفر غیر منتظره ممکنه که اتفاق بیفته، حتی این سفر میتونه مربوط به شرایط کاری یا تحصیلیتون باشه که خب خیلی براتون خوب افتاده و از بابت این موضوع شما نتیجه مثبتی رو خواهید داشت. و روی شرایط احساسیتون من دارم خوشحالی میبینم. برای خیلی از شما ممکنه حالتی از در واقع خواستگاری پیش بیاد، یا خواستگاری برید یا براتون خواستگاری بیان، که این خواستگاری مربوط به کسی میشه که
شما خیلی دوستش دارید، مربوط به شخصی هستش که احساس و علاقه، در واقع عشق و علاقه بین شما وجود داره. حتی ممکنه شخصی که باهاش کات کردید بعد از برگشت ممکنه صحبتی از ازدواج رو با شما مطرح بکنه یا صحبتی از جدی شدن بین شما اتفاق بیفته. من دارم میبینم که یه همچین شرایطی براتون به وجود میاد. اگر که شما کسی هستید که قبلا با کسی حالا در واقع روی مسیر خواستگاری قرار گرفتید و قرار شده که بحث ازدواج و نامزدی به بعدها موکول بشه، توی این هفته انگار که صحبت‌هایی در رابطه با مشخص کردن تاریخ عقد و عروسی برای شما اتفاق میفته که خیلی براتون خوب خواهد بود. فقط یه موضوعی که هست بچه، شما برای خیلیاتون افتاده که توی روابطتون، چه روابط عاطفی چه روابط در واقع زناشویی، باید حواستون باشه به اینکه شخص مقابل شما روی چه مسائلی حساسه یا خانوادهش روی چه مسائلی حساس هستن. سعی کنید دست رو حساسیت ها نذارید، رو خط قرمز ها بچه‌ها دست نذارید، چون این موضوع میتونه توی روابط شما تنش ایجاد بکنه که این خب خیلی به صلاح روابطتون نیست، انگار اعصابتون یه مقداری به هم میریزه. بنابراین سعی کنید به حساسیت ها، به خط قرمز های شخص عاطفیتون یا همسرتون یا خانوادهش احترام بذارید. و یه موضوع دیگه که هست بچه‌ها، سعی بکنید که توی روابط عاطفیتون یا حتی زندگی زناشوییتون دست به مسیر دعا نزنید، چون ممکنه که این جریانی که حالا شما میخواید براش برید دعایی چیزی بگیرید ممکنه تاثیر منفی براتون داشته باشه و روابط عاطفی شما رو بخواد که تحت تاثیر عوامل منفی قرار بده. بنابراین حواستون باشه خیلی سمت دعا مسائل مدلی نرید. این از مسائلی که برای متولدین عنصر باد یا هوا توی این هفته قراره که اتفاق بیفته. و اما متولدین عنصر آب، تیرابان و اسفند ماهی های عزیز، لطفا نیت بکنید ببینید توی این هفته قراره برای شما عزیزان چه اتفاقاتی وجود داشته باشه و چه مسائل قراره که شما رو توی این هفته سورپرایز بکنه. پیش بینی اتفاقات هفته جدید برای متولدین عنصر آب، تیرابان و اسفند ماهی های عزیز. من چیدمان کارت ها رو انجام میدم و بعد با تفسیر در خدمت شما عزیزان خواهم بود. کارت های تاروت رو برای مسائل کلی، احساسی، کاری، مالی، خانوادگی قرار هستش تفسیر بکنیم و کارت های اوراکل احساسی صرفاً برای مسائل احساسی شما عزیزان مورد بررسی قرار میگیرن. اما ببینیم که روی کارت های اوراکل احساسی برای مسائل احساسی و عاطفی متولدین عنصر آب، تیرابان و اسفند ماه چه چیزهایی میفته و چه چیزهایی رو به ما قراره که این کارت ها بگن. برای متولدین عنصر آب، کارت دوم و کارت سوم. اما متولدین عنصر آب، تیرابان و اسفند ماهی های عزیز، اولین موضوعی که بچه برای شما افتاده قطع رابطه با یکی یا چند از اعضای فامیل هستش، به خاطر اینکه انگار خیلی بخوان توی کارهای شما موش بدونن و یه جوری بخوان حسادت بکنن و دخالت بکنن. انگار توی این هفته بخواید کلا با این افراد قطع رابطه بکنید، به خاطر اینکه انگار خسته میشید از دخالت هاشون، یا حالت در واقع تنشی ممکنه بینتون ایجاد بشه و بعد حالتی از قهر و کدورت ممکنه اتفاق بیفته و شما بخواید یه نفس راحت از دست این آدمای فضول بکشید. مورد دیگه که بچه‌ها دارم براتون میبینم، توی این هفته قراره که یک شانس نصیبتون بشه، به خصوص اگر روی شرایط کاری و مالیتون میخواید اقدامی انجام بدید. توی این هفته انگار شانس با شما هستش. اگر میخواید کاری رو شروع بکنید شرایط براتون اوکی میشه. انگار بعد از یک مدت کشمکش و تنش بخواید که به آرامش برسید و راهی براتون باز بشه. اگر که شما کسی هستید که روی در واقع هنری که خودتون دارید میخواید سرمایه گذاری بکنید یا استعدادی که خودتون دارید میخواید تو این هفته سرمایه گذاری بکنید، شرایط خیلی براتون خوب افتاده. شانسی رو خواهید داشت در این باره و موفقیت رو میبینم که براتون هست. منتها از زمانی که شروع میکنید تا زمانی که کارتون بخواد به نتیجه برسه ممکنه یه مقداری در واقع رکود وجود داشته باشه. یعنی شما مجبور باشید یه مدت زمان رو صبوری بکنید، تلاش داشته باشید، بدون ناامیدی بی‌وقفه تلاش بکنید تا اون موفقیت که مد نظرتون هست براتون اتفاق بیفته. ولی در نهایت دارم میبینم که موفقیتی که به دستتون میرسه واقعا انگار ارزش این همه سختی کشیدن رو براتون خواهد داشت. اگر روی مسیر گویندگی نمیدونم یه استعدادی که خودتون دارید میخواید برید جایی تست بدید، برای شما دارم میبینم که
ممکنه اون کسی که از شما تست چیزی میگیره ممکنه یه ذره بخواد چالش‌هایی براتون ایجاد بکنه، ذهنتون رو درگیر بکنه، ولی در نهایت من دارم میبینم که شما شانس پیروزی رو خواهید داشت. سعی بکنید با آدم‌هایی که در کنار شما هستن، به خصوص اگر که از نظر مالی نیت دارید روی شرایط کاری و مالیتون با همکارانتون، بچه‌ها سعی بکنید که با افرادی که خیلی ازشون خوشتون نمیاد، به خصوص حالا اگر همکارانتون هستن یا آدم‌هایی که نظر شما با اونها خیلی مخالفه، از نظر فکری خیلی با شما مچ نیستن، سعی کنید یه مقدار سازگاری داشته باشید. یعنی به خاطر اون موفقیت که میخواید بهش برسید شما مجبور هستید که با یک سری از افراد بسازید یا یک سری از افراد رو در کنار خودتون تحمل بکنید، ولی اگر بتونید این سازگاری رو ایجاد بکنید قطعا شما پیروزی رو خواهید داشت. برای یه تعدادی از شما دارم میبینم تو این هفته انگار شانس های زیادی بخواد که براتون اتفاق بیفته، انگار که شما مدتی باشه مثلا دارید جاهای مختلف رزومه میدید که بخواید قبول بشید، یا جاهای مختلف انگار برای کار در واقع یه جوری اقدام کردید، انگار توی این هفته چند تا پیشنهاد، یعنی از چند جا بخوان برای شما زنگ بزنن و بگن که مثلا برای فلان موضوع شما پذیرفته شدی. یعنی چند تا پیشنهاد رو دارم به طور همزمان میبینم، یه جوری که با خودتون بگید او چی شد، نه به این که تا دیروز من دنبالشون بودم هی برو اینجا برو اونجا که کارم انجام بدن، نه به الان که توی این هفته همشون با هم دارن از من درخواست میکنن که بخوام مثلا براشون کار بکنم، چون یه همچین حالتی براتون افتاده، انگار چند تا شانس یکو بخوان به شما رو بیارن و این موضوع خیلی براتون خوب هستش. اگر که شما کسی هستید که کارتون آزاده و در واقع درآمدتون دست خودتون هست و به خصوص اگر کار شما مربوط به آب و دریاست، مثلا یه چیزی که مثل صیادی باشه یا مثلا یه کاری که تجارتی باشه، مثلا بخواید که بین مرزها جا به جا بشید، دارم میبینم این هفته سود خیلی خوبی عایدتون خواهد شد. و خبر بهبود بیماری یک خانم رو من دارم میبینم که برای شما خواهد بود و خیلی خوشحالتون میکنه. انگار یک خانمی از اطرافیان شما مدتی بیمار بوده و این موضوع خیلی ذهن شما رو به هم ریخته، دارم میبینم توی این هفته خبر بهبودیش به گوش شما میرسه که فوق العاده خوشحالتون میکنه. برای خیلی از شما بچه‌ها دارم ببینم توی حرفه و کاری که دارید انجام میدید به واسطه صداقت و در واقع استعدادی که دارید، انگار حرفتون در واقع اسمتون بخواد بپیچه و یه جوری بخواد که معروف و مشهور بشید. بنابراین اگر که دارید روی خودتون سرمایه‌گذاری میکنید، این خیلی براتون خوبه، چون باعث میشه که توی کارتون اسم در بکنید. برای خیلیتون داره دیده میشه که تو این هفته بچه‌ها ممکنه که با شخص عاطفی خودتون یا با همسر خودتون ممکنه یه کدورت، کشمکش و بحث داشته باشید که این ممکنه باعث بشه که قهر کوتاه مدتی بینتون اتفاق بیفته. خیلی بزرگش نکنید، چون واقعا اون موضوعی که بینتون پیش میاد اینقدر بزرگ نیست که شما بخواید بهش پر و بال بدید و بخواید حالا رابطتون رو مدت زمان زیادی توی حالت تعلیق نگه دارید. بنابراین سعی کنید که اون مسئله و موضوعی که براتون اتفاق میفته رو یه مقداری باهاش سازگاری داشته باشید و شرایط رو هندل بکنید. و مورد دیگه که بچه‌ها دارم برای شما میبینم، برای خیلی هاتون به خصوص که دارید در تایم شب کار میکنید، یعنی روزا بیشتر در حالت استراحت یا رسیدن به کارهای دیگرتون هستید، ولی کارتون رو دارید بیشتر شبا انجام میدید، به خصوص اگر کار شما آنلاین هستش، خیلی دارم برای شما میبینم که حالتی از موفقیت براتون وجود داره و حمایت یک شخص فروردین ماهی رو دارم براتون میبینم. انگار یه شخصی که فروردین ماهی هستش بخواد از شما حمایت بکنه و برای شما خوشحالی دارم از این بابت میبینم. خبری به گوشتون میرسه اگر با شخص عاطفی خودتون مدتی که رابطتون سرده یا کات هستید، میبینم که انگار خیلی یهویی به سمت شما قدم برداره. این آدم یه مقداری شخصی هستش که خیلی خودپسنده، خیلی مغروره، به خصوص اگر عنصر آتشی هستش. دارم میبینم که تو این هفته خودش یکو بخواد به سمت شما قدمی رو برداره. یه مقدار آدم لجبازی، قد، مغرور، یه دنده است، دوست داره حرف خودش باشه و اگر میخواید با این آدم توی رابطه قرار بگیرید باید یه مقدار انعطاف رو داشته باشید، که البته میبینم که شما انعطاف از اون دست آدمایی هستید که به راحتی میتونید با این آدم کنار بیاید. میدونید چی میگم؟ چون عنصرتون آبه، به راحتی اون انعطاف پذیری در افرادی که عنصر آب هستن وجود داره. و
شما به راحتی میتونید که این شخص رو روش تسلط داشته باشید اگر از سیاست‌های خودتون استفاده بکنید. در راستای شرایط احساسیتون بچه، برای خیلی هاتون دارم دیدار میبینم اگر که بین خودتون یا شخص عاطفیتون، بین خودتون یا همسرتون کدورت‌ها، مسائل، مشکلات، مشغله‌های وجود داره، دارم میبینم تو این هفته صحبت‌ها و دیدارهای بینتون اتفاق میفته که خیلی از مسائل مشکلات رو میتونه برطرف بکنه. و اگر که شما با خانواده همسرتون یا با خانواده شخص عاطفیتون دچار مشکل هستید، توی این هفته انگار این مشکلات و این چالش ها جای خودش رو به صلح و آشتی میده و با هم به یک توافق نظری خواهید رسید. اگر که کیس عاطفی شما شغلش طوریه که یا همسر شما شغلش طوریه که خیلی نمیبینیدش، مثلا بخواد زود از خونه بره بیرون، شبا دیر بیاد، مسئله این مدلی، یا اگر که این آدم کسی هستش که مثلا شغلش طوری که فرضاً مثلا بخواد آرایشگر باشه، خب خیلی انگار درگیر کار و بارش هستش، دارم میبینم که انگار تو این هفته یه حالت از گله شکایت بینتون پیش بیاد که مثلا چرا برای من خانواده زیاد وقت نمیذاری، چرا نمیدونم به احساسات من خیلی اهمیتی نمیدی. سعی بکنید یه مقداری توی این هفته زمان بیشتر رو به خانواده اختصاص بدید. و برای خیلی از شما دارم میبینم که حالت از نامزدی ممکنه که اتفاق بیفته توی این هفته، خواستگار رفتن، خواستگار اومدن براتون هستش. و اگر که از قبل در واقع کار خواستگاری ازدواج انجام شده، توی این هفته قرار مداری برای ازدواج انجام میشه. و اگر به تازگی شما ازدواج کردید، ممکنه که حتی برنامه یک ماه عسل یا برنامه یک سفر رو ممکنه که بچینید. اگر شخص عاطفی شما از شما دور هستش، من دارم برگشت این شخص رو میبینم و این آدم انگار بعد از این دوریه به این نتیجه رسیده که کسی مثل شما نمیتونه براش آرامش بخش باشه و بعد از این برگشت ممکنه صحبت‌های بین شما صورت بگیره که مبنی بر ازدواج و مسائل مدلی باشه. گرچه ممکنه روی مسیر ازدواج شما یک آقا مخالف باشه، یک مردی رو دارم میبینم که خیلی انگار آدم متعصبی هستش و خیلی ممکنه سنگ بندازه سر راه مسیر احساسی ازدواجی شما که یک خانم، حالا میتونه همسرش باشه، خواهرش باشه، مادرش باشه، رگ خواب این آقا دستشه و به راحتی میتونه شخص رو راضی بکنه. و این از پیشبینی اتفاقات برای متولدین عنصر آب. امیدوارم که این فال رو دوست داشته باشید و براتون بهترین ها پیش بیاد. اگر از این ویدیو راضی بودید حتما لایکش کنید و میزان رضایت خودتون رو با لایک کردن این ویدیو به من نشون بدید و نظرات خودتون رو توی کامنت ها برای من بنویسید. ممنون و سپاسگزارم از همراهی صمیمانه شما. تا یک ویدیوی دیگه، خدا نگهدار.